خب قسمت هفتم تعمیم قانون هوک برای حالت تنش‌های دو محوره. ما اومدیم قانون هوک رو رابطه‌اش رو تعریف کردیم براتون که گفتیم رابطه بین تنش و کرنش هست که تنش برابر با ای کرنش، رابطه خطی به این شکلی که می‌بینید. خب این برای زمانی بود که ما فقط تنش‌ها توی یک جهت باشن، ولی تو خیلی از حالت‌ها میتونیم ما مادهمون تحت تنش‌های توی چند محور مختلف قرار بگیرن، تو چند جهت مختلف قرار بگیرن که برای چنین وضعیتی ما میتونیم قانون هوک رو بستش بدیم که حالا اصطلاحاً حالت در واقع وضعیت دو محوره یا سه محوره به وجود میاد، بای اکسیال یا ترای اکسیال. خب اومدیم در نظر گرفتیم یک مکعب رو از حالا یک قسمتی از سازمون و با فرض این که مشخصات متریالمون توی تمام جهت‌های یکسان هست و همینطور رابطه بین تنش و کرنش هم خطی باقی میمونه، یعنی همون داستان همگن بودن و داستان الاستیک بودن رفتار مساله. حالا میتونیم توی فقط جهت میخوایم که در واقع فقط تو جهت x و y متریالمون رو تنش بهش وارد بکنیم که چنین حالتی رو بهش گفته تنش دو محوره اصطلاحاً بهش میگه، یا ما توی فارسی بهش میگفتیم تنش مسطح. وقتی که فقط توی دو جهت قرار بود تنش اعمال بشه بهش میگفتیم تنش مسطح. خب ما تنش نرمال سیگمای x رو اومدیم اعمال کردیم تو جهت x و المان رو تحت تنش کششی قرار دادیم تو حالا آزمایش و الان وقتی که من تو جهت x میام تنش نرمال وارد میکنم، تو جهت x افزایش طول دارم و تو جهت z و جهت y کاهش بعد رو خواهم داشت. جهت x میشه جهت اصلی، z و y میشن جهت‌های فرعی. من جهت اصلی رو میتونم کرنش رو تو جهت اصلی که در واقع راستای اعمال تنش هست از همون رابطه هوک به دست بیارم که تنش برابر با ای کرنش بود. حالا کرنش میشه تنش تقسیم بر ای و ولی تو اون دو تا جهت دیگه ببینید تو جهت x افزایش پیدا کرد، تو جهت z و y کاهش بعد داشت. تو جهت z و y ما میتونیم در واقع از همون ضریب پواسون، اثر پواسون میتونیم استفاده بکنیم که اثر پواسون چی بود؟ میگفتیم نو برابر با در واقع نسبت کرنش عرضی به کرنش طولی و خب یه منفی هم قبلش میذاشتیم یا تو قدر مطلق که همواره عدد مثبتی به دست بیاد. اینجا اومدیم و از این رابطه کرنش عرضی رو به دست آوردیم، یعنی اپسیلون y و به جای کرنش طولی هم اپسیلون x هم گذاشتیم سیگما x به e و این رابطه به دست اومد. پس اپسیلون y میشه منفی 9 سیگما x به e. همین کارو میتونیم برای جهت z هم انجام بدیم، یعنی با استفاده از تعریف ضریب پواسون ما میتونیم کرنش رو وقتی که تنش‌ها تو جهت x هستن تو جهت z و جهت y به دست بیاریم با استفاده از ضریب پواسون. خب دقیقاً همین اتفاق وقتی که تنش میاد تو اون راستای دوم، راستای y اعمال کردیم تنش‌های نرمال رو، یعنی سیگمای y داریم، تو خود سیگمای y تو خود راستای y من از رابطه هوک استفاده میکنم برای که بخوام کرنش رو به دست بیارم، یعنی اپسیلون y برابر شده با سیگمای y به e، ولی تو جهت z و x که جهت‌های فرعی میشن، جهت‌های همون کرنش‌های جانبیش میشن، از با استفاده از ضریب پواسون، دوباره همون تعریفی که از ضریب پواسون کردیم، میتونیم به دستش بیاریم. همینطور جهت z. خب حالا می‌خوایم اینا رو با هم سوپر ایمپوز بکنیم، یعنی تأثیرش رو با هم دیگه ببینیم، هم تو جهت در واقع سیگما x و سیگما y رو که تو هر دو جهت هست. اپسیلون x، اپسیلون y و اپسیلون z زمانی که من سیگما x دارم که با آبی براتون مشخصش کرده، تو خود جهت x من کرنش رو از رابطه اصلی هوک به دست بیارم، ولی تو جهت y و z یعنی در واقع کرنش تو جهت y و z به خاطر تنشی که تو جهت x هست از در واقع تعریف ضریب پواسون. همین اتفاق میتونه برای کرنش تو جهت y بیفته. این دفعه ببین برای جهت y سیگما y به e در واقع رابطه اصلی میشه و اپسیلون x و اپسیلون z باید برم از ضریب پواسون استفاده بکنم. میبینید این آبیه، اینا که آبی براتون نوشته برای جهت x بوده، رابطه اصلیش برای خود جهت x. اینایی که با قرمز یا حالا بنفش فکر کنم با بنفش اومده اینا رو براتون نوشته، تو خود جهت y رابطه اصلیه، تو جهت x و z میشه اون جهت‌های جانبی یا فرعی که با استفاده از ضریب پواسون اومده اینا رو با هم جمع زده. خب فاکتور گرفته و ساده کرده هر کدوم از اینا رو، مثلا 1 به روی e سیگما x منهای 9 و همینطور بقیه‌اش که می‌بینید. حالا ما میتونیم که
برای حل کردن اینکه با برسیم به سیگمای x و سیگمای y تو چنین حالتی، من یه بار اپسیلون x رو دارم رابطه‌شو و اپسیلون y رو که حلش بخوام بکنم. الان اومدم اپسیلون y رو اول طرفین معادله رو توی نو ضرب کردم، همونطوری که می‌بینید این رابطه بالا طرفینش رو توی نو ضرب کردم و میبرم با معادله اولی دستگاه معادلات حل میکنم و جمع زده دیگه طرفین این معادله رو چپ و راست جمعش رو اینجا میبینید و ساده سازی میکنم به این شکل، معادله در میاد. در نهایت ری ارنجش میکنم یه خورده خوشگل‌تر و مرتب و تر و تمیزتر که سیگما x به دست میاد از این رابطه به این شکلی که میبینید. همین اتفاق میتونه برای جهت y یعنی سیگمای y هم بیفته، ولی این دفعه باید از رابطه اپسیلون x بیام طرفین رو توی نو ضرب بکنم و مجددا ببرم با معادله دوم جمع بزنم این دوتا رو، دستگاه معادلات حل میکنم و مجددا همون ساده سازی ها بس این طرف چپ رو اومدیم جمع زدیم، بعد طرف راست رو بعد سادهش کردیم، بعد دوباره مجددا مرتبش میکنیم و سیگمای y به دست میاد. به صورت خیلی خلاصه تنش‌های جهت در واقع سیگمای x و سیگمای y که به صورت همزمان کرنش‌ها تو سه جهت به وجود میارن، اپسیلون x، اپسیلون y، اپسیلون z هست و کرنش‌های x و y که تنش‌ها تو جهت x و y فراهم میکنن یا به وجود میارن. پس من با داشتن تنش تو جهت x و تنش تو جهت y میتونم کرنش ها رو به دست بیارم و با داشتن کرنش ها تو جهت x و y میتونم تنش x و y رو از این روابط به دست بیارم. این بحث تنش های دو محوره یا بحث تنش مسطح بود که دوستان کاملا باهاش از درس مقاومت مسائل آشنا هستن. موفق باشید.